دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. لب گزیدم و با ترس گفتم واقعاً؟ یعنی اگه دوباره صد راهم شد نه بهش نگم؟ توران سری گفت به خدا که خری پوری، 1000 جور دروغ بهت گفتن، تهش هم نخونه اینجا رو به نامت زدن، نه اصلا معلومه زمین تو ده خودشون ارزش داشته باشه یا نه. مفت و مجانی یه نوکر ساده و احمق گرفتن واسه پسر شیرین عقلشون. هر وقتم بخواد باید به آقا سرویس بدی. حالا دوبار رفت و آمده تو با اون پسر میشه گناه کبیره؟ به خدا که بهترین موقعیت رو داری. سرخرم که نداری. لذت ببر از زندگیت. چیه؟ عین من خوبه که خودم و اسیر یه مرد زبون نفهم کردم که حتی وقتی میگم آبستنم بازم درکی از حال و روزم نداره. حس میکردم سر یه دوراهی ایستادم که وحشتناکترین دوراهی زندگیمه. حتی سخت‌تر از اون زمانی که بین طلاق گرفتن و زندگی کردم با عباس مونده بودم. به قول ننه راهنمام یکی بود، از خودم نادونتر و کم عقل‌تر. توران اونقدر گفت تا تهش به این نتیجه رسیدم که اصلا توران راست میگه. مگه من چه گناهی کردم که تو بچگی اسیر همچین زندگی بشم؟ توران میگفت اصلا فکر کردی به آینده؟ به وقتی که قرار باشه از این مرد یه بچه بیاری؟ چطور میتونی این مرد رو به عنوان بابای بچت معرفی کنی؟ فکر کردی به زمانی که زبیده خانم و آقا حجت و حمایت مالیشون نباشه، اون وقت چطور میتونی حریف عباس بشی؟ چطور میتونی تا ابد با همچین مرد شیرین عقلی زندگی کنی؟ دیگه نه چیزی از عشق و دوست داشتن میفهمی، نه چیزی از زندگی و جوونیت. تا بعد از ظهر پیش توران موندم. بعدم تنها بودن عباس و بهونه‌گیریشو بهونه کردم و خواستم برگردم خونه. توران اما تا دم در مدام تو گوشم میخون که با محمد یکی دوباری برم و بیام. ببینم اصلا این مرد کیه و چی کار است. اگه دیدم سرش به تنش میارزه و میشه روش حساب کرد، هر جور شده طلاقمو از عباس بگیرم و یه زندگی درست و حسابی واسه خودم درست کنم. دم در که رسیدم در رو باز کردم. اما یهو چشمم افتاد به مجید. ازش بدم میومد. از فکر اینکه سر یه هوس توران دست روش بلند کرده حالم داشت ازش به هم میخورد. مجید با دیدنم لبخندی زد و با چاپلوسی گفت به به خواهر زنجان، چه عجب. از این ورا گذرت به خونه فقیر فقرا افتاده. آقا حجت خوبه؟ شنیدم امروز عقد کنون پسرشه. خندید و با لحن مسخره ادامه داد همون با جناق قلابی. شما چرا نرفتید؟ رو ترش کردم و بدون اینکه جواب طعنه‌اشو بدم گفتم من زود به زود به خواهرم سر میزنم. دلم نمیخواد فکر کنه تو این شهر بی کس و کاره. شما هم حواست به توران باشه. میدونید که کاری که داری صدقه سر تورانه. اخ به صورت خواهرم بشینه حسابشو از شما پس میگیرم. مجید سرخوش چشمی گفت و تعارف کرد تا منو برسونه. با کنجکاوی گفتم مگه ماشین دارید؟ نه بابا، ماشین مال آدم پولداراست. منتها هوا تاریکه، درست نیست تنها بری. تا دم خونه آقا حجت باهات میام. نیم نگاهی به توران انداختم. توران دستی بهشونم زد و گفت مجید راست میگه، هوا تاریکه. تو هم که اینجا رو درست نمیشناسی. اینجوری خیال منم راحت تره. ولش بار باشه ای گفتم و تورانو بغل کردم که توران زیر گوشم زمزمه کرد تو رو خدا یکم باهاش حرف بزن، سر به راه بشه اینقدر خون به جگر من نکنه. باشه ای گفتم و بهش قول دادم زود به زود بهش سر بزنم. با مجید از خونه بیرون زدیم و تا سر خیابون پیاده رفتیم. از در دوستی وارد شدم و رو بهش گفتم آقا مجید، تو رو خدا هوای تورانو خیلی داشته باشید. توران خیلی تنهاست. منم که نمیتونم هر روز بهش سر بزنم. آبستنم هست. دلشم واسه ده تنگ شده. اگه میتونید یه سر ببریدش ننمو ببینه. مجید سری تکون داد. والا کارم سنگین آبجی. من خیال میکردم صدقه سر آشنایی آقا حجت یه کار درست درمون بهم میده. منتها شدم باربر. هیگونی آجیل از این ور انبار ببر اون ور انبار. از ماشین پیاده کن بچین تو انبار، از انبار خالی کن بذار تو ماشین. اگه تو یه لطفی کنی و با پدر شوهرت حرف بزنی، بلکه راضی بشه یه کار بهتر با حقوق بیشتر بهم بده، خیلی خوب میشه. تا موقع رسیدم به خونه مجید اونقدر گفت و تو گوشم خون که قانع شدم با آقا حجت حرف بزنم تا کار بهتری بهش بده. حالا تازه فهمیده بودم دلیل همراهی کردنم واسه چیه. به خاطر تاریکی هوا و دلنگرانی نبود. می‌خواست این چیزا رو بهم بگه. میگفت درآمدم کمه. تورانم توقع داره واسش بریز و بپاش کنم. وقتی ندارم چی کار کنم؟ اون خور میزنه، منم مردم، خستم، عصبانی میشم، از دستم در میره یه کاری میکنم
که بعد خودم هم پشیمون میشم. وقتی رسیدیم در خونه غروب شده بود و صدای غرغره عباس می اومد. ربابه با دیدنم کلی به جونم غر زد که این همه وقت کجا بودم و چرا عباسو تنها گذاشتم. با عجله رفتم بالا. عباس محض دیدنم نیشش تا بناگوش باز شد. کجا بودی؟ ربابه میگفت رفتی پیش خواهرت. با حرص گفتم تو چرا گریه میکنی؟ مگه بچه‌ای؟ برو تو آینه یه نگاه به خودت بنداز. قد و هیکلت از همه اهل این خونه بلندتره. بعد تا تقی به توقی میخوره میزنی زیر گریه. عباس بیچاره لب ورچید. نگاهی به اطرافش انداخت و توی حرکت ناگهانی ماشین اسباب بازیشو برداشت و به سمتم پرت کرد. جیغی کشیدم و سرمو دزدیدم. ماشین به کتفم خورد و از درد اش تو چشمم جمع شد. اونقدر کفری بودم و از همه چیز و همه کس عصبانی بودم که خم شدم ماشینو برداشتم و منم با حرص پرت کردم سمتش. هم نشونه گیریم خوب بود، هم عباس به موقع واکنش نشون نداد و ماشین درست خورد فرق سرش. دادش که هوا رفت و دستشو گرفت به سرش. تازه فهمیدم چه غلطی کردم. هراسون نزدیک شدم و سعی کردم دستشو کنار بزنم تا سرشو ببینم. رد خونو که بین انگشتاش دیدم هول ورم داشت. عباسم به شدت غیر قابل کنترل شده بود و مدام لگد میزد و فحشم میداد و سعی میکرد منو از خودش دور کنه. از سر و صدای ما رباب وحشت زده اومد بالا. عباسم اونقدر لگد میزد که من خودم عقب کشیده بودم و فقط با گریه نگاش میکردم. دستشو به سرش گرفته بود و محکم پا به زمین میکوبید و فریاد میزد. دلم واسش کباب بود. خودمو لعنت میفرستادم که این بلا رو سرش آوردم. رباب نگران گفت چی شده؟ سرش چی شده؟ شکسته؟ خدا مرگم بده. عباس دستتو بردار ببینم سرتو. چطور شکست آخه؟ با خودم گفتم خاک بر سرت پوری. اون بیچاره عقلش کمه. تو چرا همچین کاری کردی؟ مگه تو هم عقلت کم بود؟ عباس فریاد زد گم شو، ازت بدم میاد. گم شو برو اونور. بعدم گلدون کنار دستشو برداشت تا به سمتم پرت کنه. از ترسم سری از جا بلند شدم و دویدم پشت مبل. رباب کلافه گفت چه مرگتونه شما دوتا؟ عباس یه دقیقه ساکت شو ببینم سرت چی شده. و به سختی عباس قانع کرد تا دست از روی سرش برداره. از پشت مبل زخم روی پیشونیشو دیدم. چقدر دلم براش سوخت. با صدای بلند گریه میکرد و پا به زمین میکوبید. رباب هم کلافه از جا پا شد و با جدیت گفت ساکت شو عباس، وگرنه ولت میکنم اونقدر از سرت خون بیاد تا بمیری. فهمیدی؟ ساکت. عباس ترسیده از تهدید ربابه دهنشو بست، اما همچنان حقیق میکرد و اشک کل صورتشو خیس کرده بود. معلوم بود خیلی درد داره. ربابه با حرص گفت تو زدی پوری؟ الان جواب مادرشو چی میدی؟ میدونی زبیده خانم بفهمه چی کارت میکنه؟ تو دلم گفتم زبیده خانم اگه پسرشو دوست داشت اون از عالم آدم مخفی نمیکرد. همین که نوبت من میرسه اینقدر واسش عزیز میشه. ربابه با کلی منت کشی و تهدید و قربون صدقه رفتن به سختی تونست عباسو قانع کنه تا زخمشو بشوره و واسش ضد عفونی کنه. بعدم چند تا باند آورد و دور سرش پیچید. قرص خوابش رو بهش داد تا بتونه سریعتر بخوابه. عباس اما همچنان با کینه و نفرت نگاه میکرد. موقعی که میخواست بره تو اتاقش یه دفعه ایستاد رو به ربابه گفت بیرونش کن. این دختره پوری رو بیرون کن. برو بیرون. گم شو. ربابه اشاره‌ای کرد تا برم پایین. یواشکی از پشت ما بلند شدم و از ترس اینکه عباس چیزی سمتم پرت کنه به سرعت از پله‌ها پایین رفتم. از کاری که کرده بودم پشیمون بودم. مدام خودخوری می‌کردم و خودمو سرزنش می‌کردم که چرا با یه حرکت بچگانه همچین بلایی سر عباس آوردم. من حق نداشتم عصبانیتمو سر اون طفلکی که از عالم آدم بی‌خبر بود خالی کنم. ساعت از 11 شب گذشته بود و من از شدت اضطراب و نگرانی حتی خواب چشمم نمی اومد. رباب 100 بار رفته بود و اومده بود و تهدیدم کرده بود که همه چیزو به زبیده خانم میگه. میگفت زبیده خانم بفهمه که همچین بلایی سر پسرش آوردی پرتت میکنه برای دل ننت. تا الانم اگه نگهت داشته صدق سر عباس و وابستگیش به تو بوده. منم اونقدر عذاب وجدان داشتم که ساکت نشسته بودم و فقط به غرغراش گوش میدادم. یکی دو باری هم به عباس سر زده بودم. با هزار جور خواهش و تمنا رباب شامشو به خوردش داده بود و تحت تاثیر داروها خوابش برده بود. اما زخم پیشونیش خیلی بد بود. خونش بند اومده بود، اما هم پیشونیش کبود شده بود، هم ورم کرده بود. ناامید از اومدن زبیده خانم و تموم شدن این ماجرایی که امشب از سر نادونی پیش آورده بودم، داشتم از پله‌ها پایین میرفتم تا سری به عباس بزنم که صدای بسته شدن در حیاط به گوشم رسید. زبیده خانم و کل اهل خونه برگشته بودن.
هول کرده بودم و دست و پام یخ کرده بود. روی پله ها نشستم و گوشم رو تیز کردم. به محض اینکه وارد سالن شدن، ربابه برای خود شیرینی هنوز سلام نکرده جلو دوید و گفت مبارک باشه خانم. الهی به پای هم پیر بشن. شما که نبودید عباس و پوری با هم دعواشون شد. زبیده خانم با تعجب گفت دعوا کردن؟ یعنی چی؟ سر چی؟ ربابه هم سری لای 2 نون داغ گذاشتش و گفت نمیدونم سر چی دعوا کردن. من صدای فریاد عباس رو میشنیدم و دویدم رفتم بالا. دیدم دست گرفته به سرش و چنان گریه میکنه که دل سنگ آب میشه. انگار پوری با ماشین زده تو سر تفلک. نمیدونید چطور از سرش خون میومد. منم آقا حجت امون نداد حرفای ربابه تموم شه. صدای قدماش به گوشم رسید و ترسیده از جا بلند شدم تا به سمت اتاقم برم. اما نرسیده به در اتاقم صدای عصبانی و دلگیر آقا حجت رو شنیدم. پوری وایسا ببینم. با ترس به سمتش برگشتم. سرمو پایین انداختم و سلام کردم. زبیده خانومم پشت سرش اومده بود. با دیدن من اخ می‌کرد و گفت عباس رو زدی؟ به چه حقی همچین کاری کردی؟ من تو رو آوردم مراقب بچم باشی یا کتکش بزنی؟ دلم می‌خواست بهش بگم بی توجهی که این سالها به این بچه کردی خیلی بدتر از کتک من بوده. اما خطا کرده بودم و مجبور به سکوت بودم. با صدای لرزونی گفتم ببخشید. من یعنی اول اون زد. اونقدر دردم اومد که کنترلمو از دست دادم. من فردا باهاش حرف میزنم. از دلش در میارم. به خدا نمیخواستم اینجوری بشه. اینا رو که میگفتم یهو اشکم سرازیر شد. آخه واقعا نمیخواستم عباس آسیبی ببینه. زبیده خانم با افسوس سری تکون داد و گفت دعا کن از چشمش نیافتاده باشی. وگرنه دیگه جایی تو این خونه نداری. بعدم همراه شوهرش رفتن تا سری به عباس بزنن. منم با غصه به اتاقم پناه بردم. دلم از عالم آدم گرفته بود. تو خودم جمع شدم و اونقدر گریه کردم تا بالاخره خوابم برد. چشم که باز کردم هوا روشن بود و از بیرون سر و صدای حرف زدن می اومد. از اتاق که بیرون زدم چشمم به عباس افتاد. روی مبل نشسته بود و دختر جوونی پشت من داشت باهاش حرف میزد. چقدر نقاشیات قشنگه. یه نقاشی از صورت منم میکشی؟ با صدای گرفته‌ای سلام کردم. دختر که به سمتم برگشت تازه متوجه شدم الهه معروفه. با دیدنم لبخندی زد و از جا بلند شد. با ناز جلو اومد و دستشو به سمتم گرفت. صبح بخیر. من الهام. زودتر از اینا باید با هم آشنا می‌شدیم. اما خب قسمت نبود گویا. لبخند نصف نیمه‌ای زدم و دستشو گرفتم. الهه با شوق گفت چقدر عباس هنرمنده. وای از نقاشیاش. چقدر فوق‌العاده است. سری تکون دادم و نگاهی به عباس انداختم. با دیدن من حساب یخماش تو هم رفت و رو گرفت ازم. الهه که شرایطو دید لبخندی زد و گفت خب من دیگه میرم پایین. خیلی دوست داشتم عباس جانو ببینم. انشالله بعداً بیشتر با هم آشنا میشیم. لبخند کمجونی زدم و به محض اینکه رفتم نزدیک عباس. گردنمو کش کردم و با لحن بچگونه شبیه به خودش گفتم عباس جان قهری باهام. رو ترش کرد. بازوشو نوازش کردم و گفتم ببخشید اشتباه کردم. به خدا از ناراحتی تا خود صبح گریه کردم. منو ببر تا بازی تا ببخشمت. گرگم گرفت. چقدر دنیاش کوچیک بود. چقدر راحت میبخشید. با بغض گفتم باشه. صبونتو که خوردی میبرم تو حیاط تا بازی. بعدش هم میریم تو اتاقت نقاشی بکش. باشه. نهارم هرچی تو دوست داری میگم ربابه همونو درست کنه. کمی فکر کرد و با ذوق گفت مرغ میخوام. از اون مرغ گنده ها که شکمشونو پر میکنن. بعدم هیجان زده از جا بلند شد و گفت الهه رو دیدی پوری؟ میگن زن دانیاله. عین تو که زن منی. سری تکون دادم و گفتم آره عین من که زن تو هم. حرفم تموم نشده خم شد و دهنش رو آورد سمت گوشم و یواش گفت یعنی دانیالم باهاش از اون کار. دستم آروم گذاشتم رو لبش و گفتم سس. نباید در مورد این چیزا حرف بزنی عباس. حرف بده. مادرت بشنوه میفرستتت زیر زمین. عباس اما سرخوش از پله ها پایین رفت. منم با سرعت دنبالش رفتم. همه دور میز صبونه بودن. برام عجیب بود که الهه اون موقع صبح اومده بود چیکار. الهه با دیدن عباس با محبت گفت عباس جان بیا کنار ما صبونه بخور. تو برخورد اول دختر مهربونی به نظر می اومد. تون صداش ناز داشت و کلاً اونقدر قشنگ بود که آدم محو صورتش میشد. منی که دختر بودم به سختی میتونستم چشم بگیرم ازش. چه برسه به عباس که کلاً به دخترها توجه زیادی میکرد. عباس نشست روبروی الهه.
زبیده خانومم انگار دیگه ترسی بابت دیده شدن عباس نداشت. لبخند روی لبش نشست. که الهه گفت: دانی، چرا داداشتو زودتر از اینا بهم معرفی نکردی؟ آخه خیلی بامزه است. چقدرم نقاشیاش قشنگه. چرا براش معلم نقاشی نمیگیرید؟ زبیده خانوم بی‌حوصله گفت: عباس علاقه‌ای به داشتن معلم نداره. صبونتو بخور عزیزم. بعدم آهسته گفت: لطفاً زیادم با عباس صمیمی نشو. میبینی که رفتارش زیاد تحت کنترل خودش نیست. یه وقت اتفاقی میفته، کاری میکنه، ما شرمنده میشیم. الهه کمی خودشو جمع و جور کرد و چشمی گفت. اما بعد از اون دیدار عباس به شدت شیفته الهه شده بود. کل روزو در مورد الهه حرف میزد. حتی همون روز وقتی با اجازه گرفتن از زبیده خانم برده بودم اشتاب بازی، یه دفعه وسط حرفای بی سر و تهی که میزد برگشت و با جدیت رو به من گفت: نمیشه تو زن داداش دانیال شی، الهه زن من. اون خیلی از تو قشنگ‌تره. اون روز و اون لحظه حرفشو زیاد جدی نگرفتم. گفتم از اونجایی که طفلک کسی رو نمیبینه، نهایتا خاله عمه کسی تحت تاثیر محبت الهه قرار گرفته و واسه همینم خوشش اومده ازش. از اون طرفم گفتم حتما به خاطر دعوایی که با من داشته هنوز ازم دلخوره. اما عباس واقعا از الهه خوشش اومده بود. الهه هم رفت و آمدش به اون خونه زیاد شده بود و برخلاف تصور من که فکر می‌کردم دانیال بعد از عقد کمتر به خونه پدرش سر میزنه، بیشتر روزا رو اونجا بودن. الهه میگفت: چه کاریه این همه راه بریم خونه دانی؟ اینجا دیوار به دیوار خونه آقامه، هر وقت دلم تنگ بشه میام هم شما رو میبینم هم دانی رو. کلاً دختر با محبتی بود. برخلاف سیما و مینا که سرد و خوش رفتار میکردن، الهه به همه محبت میکرد. البته که رفتار گرمی هم با دانیال داشت و اصلا براش مهم نبود و جلوی پدر و مادر دانیالم مدام از سر و کول دانیال بالا میرفت. چیزایی که من تو ده هیچ وقت ندیده بودم. اینطور رفتارای توی ده خیلی زشت و به دور از شرم و حیا بود. اما انگار یه سری از رفتارا توی شهر کاملا عادی بود. الهه رفتارش با عباس هم خیلی صمیمی بود. درست این رفتاری که با امید داشت. گاهی وقتا نوازشش میکرد و به موهاش دست میزد و باهاش شوخی میکرد. عباس هم شیفته ی همین رفتارا شده بود. جوری که مدام بهونه الهه رو میگرفت و توجهش نسبت به من خیلی کم شده بود و زیادم براش مهم نبود که من اطرافش هستم یا نه. و این واقعا عجیب بود. یادم چند روز بعد از عقد الهه و دانیال وقتی الهه فهمید من مدرسه رو ول کردم و برای امتحانات پایان سالم نرفتم، رو کرد بهم و با غصه گفت: حیف نیست پوری جون، تو سنی نداری، نمیشه که بی سواد بمونی. اگه علاقه داری بشین بخون، آخر تابستون با تجدیدی ها امتحان بده. خودم هم کمکت میکنم اگه بخوای. کمی فکر کردم و گفتم: آخه نمیشه. عباسو نمیشه مدت طولانی تنها بذارم. الهه ابروی بالا انداخت و گفت: چطور نمیشه؟ تو که از روز اول اینجا نبودی. بعدم آدم باید اول به خودش فکر کنه. تو اگه بخوای بخونی خیلی راحت میتونی. این خونه هم پر آدمه. تو نباشی یکی دیگه حواسش به عباس هست. اما چون تو مسئولیت 0 تا 100 رو قبول کردی، همه خودشونو کنار کشیدن. راست میگفت. عباس همون مدت با دیدن الهه وابستگیش نسبت به من کمتر شده بود و وقتی نبودم زیاد بهونه منو نمیگرفت. از طرفیم الهه دیگه هر روز به خونه سر میزد و زبیده خانم و بقیه رو حساب بودن الهه و تعارفی که هنوز باهاش داشتن زیاد عباسو اذیت نمی‌کردن. با اصرارای الهه و قولش واسه کمک کردن بهم کتابای درسیمو درآوردم و سرمو گرم خوندن درسام کردم. امید داشتم تابستون اون سال بتونم امتحانامو بدم و قبول شم. حدوداً 1 ماه از عقد الهه و دانیال گذشته بود و من سخت مشغول خوندن درسام بودم. اون روز از صبح زود الهه اومده بود دنبال زبیده خانم و سیما تا واسه خرید عروسی برم بازار. مینا اما کمی مریض احوال بود و خوابیده بود. داشتم مسئله از ریاضی حل می‌کردم که ضربه‌ای به در اتاق خورد و رباب کلافه وارد شد. اون دوستت بود، یه بار اومده بود دم در. دوباره اومده. میگه میخوام ببینمت. واسه یه لحظه یادم نمیومد با کیه. اما بعد از چند لحظه تونستم به خاطر بیارم و سر و سیمه از جا بلند شدم. تو آینه میز توالت نگاهی به صورتم انداختم. تمام موهای صورتم در اومده بود و از سر بی‌حوصلگی با وجود اصرار زبیده خانم نرفته بودم واسه اصلاح. سری لباس مناسبی پوشیدم و به سمت حیاط رفتم. اونقدر هیجان زده بودم که لبخند از لبم دور نمیشد. تو این مدت فکر می‌کردم چون به محمد گفتم نشون کرده یکی هستم، رفته و پشت سرش رو هم نگاه نمی‌کنه. اما انگار برگشته بود. در رو که باز کردم چشمم به سارا افتاد. لبخند نصف نیمه‌ای زد و جواب سلاممو داد. یواشکی نگاهی به اطراف انداختم.
ماشین محمدو که دیدم انگار دلم آروم گرفت. سارا کلافه گفت من به محمد گفتم تو نشون کرده ای کسی هستی، اما اصرار داشت باهات حرف بزنه. گفتم برای آخرین بار بیام و واسطشم، اما بعد از این دیگه به من ارتباطی نداره. لب گزیدم و گفتم آخه من یعنی نمیتونم زیاد از خونه بیرون برم، داداشم بفهمه. سارا بی‌حوصله گفت اسیر که نیستی تو این خونه. این کاغذو محمد داده بهت بدم، باقیش دیگه بین خودتونه. کاغذی گذاشت کف دستم و غرغر کنان برعکس مرتبه قبل به سمت ماشین برادرش رفت. همه ی وجودم چش شده بود و خیره شده بودم به محمدی که پشت فرمون نشسته بود و از اون سر کوچه با محبت نگام میکرد. نگاه خیرم که دید لبخندی به پهنای صورت زد و سری واسم تکون داد. در حیاطو بستم و پشت در نشستم. کاغذی که کف دستم بود و عین یه شیء قیمتی نگه داشته بودم. این کاغذو محمد برام فرستاده بود. اما صدایی تو سرم میگفت تو شوهر داری پوری. با وجود شوهر از یه مرد غریبه نامه گرفتی. این کار درسته. اما صدای دیگه ای میگفت کدوم شوهر؟ همونی که اونقدر شیرین میزنه که فکر میکنه تو رو با زن داداشش میتونه عوض کنه. سری تکون دادم تا افکار مزاحم دست از سرم بردارن. از ترس اینکه کسی منو موقع خوندن نامه ببینه سری از جا بلند شدم و به سمت اتاقم رفتم. در اتاقو بستم و واسه اطمینان قفلش کردم. از شدت هیجان اما قلبم تون تون میزد. چند تا نفس عمیق کشیدم و لای کاغذو باز کردم. بوی عطر تلخ محمد پیچید تو مشامم و چشمم خیره شد به دستخط قشنگش. چه خط قشنگی داشت. فردا ساعت 4 عصر پارک نزدیک خونه. میخوام ببینمت. کاغذ روی قلبم گذاشتم و خودم رو روی تختم انداختم. چی کار باید میکردم؟ به حرف قلبم گوش میکردم و میرفتم یا به صدای عقلم گوش میکردم و کاغذ رو پاره میکردم و فراموش میکردم محمدی وجود داره. اما در نهایت بعد از کلی فکر کردن این قلبم بود که پیروز میدون شد. یادداشت محمد و لای کتاب درسیم گذاشتم و ته چمدونی که بالای کمد گذاشته بودم مخفی کردم. دلم نمی اومد کاغذی که بوی عطرش رو میداد بندازم دور. باید دستی به صورتم میکشیدم. ابروهام باید مرتب میکردم. همین که زبیده خانم و بقیه از بازار برگشتن خونه، توی فرصت مناسب رفتم سراغ زبیده خانم و با خجالت گفتم میشه، یعنی اگه شما اجازه بدید من صورتمو بند بندازم. آخه صورتم خیلی مو داره. زبیده خانم نیم نگاهی بهم انداخت. من که خودم چند بار بهت گفتم یکم به خودت برس. موهاتو رنگ کن، ابروهاتو مرتب کن. یه جوری که بچم عباس دلش بخواد بهت نگاه کنه. اصلا خودت ببین این مدت چقدر جذب الهه شده. درست عقلش کمه، اما این چیزا رو دیگه میفهمه. مثل الهه باشو، به خودت برس تا این بچه بیشتر بخوادتت. لبخند نصف نیمه‌ای زدم. اگه زبیده خانم میفهمید من واسه یکی دیگه میخواستم به خودم برسم، آخ که معلوم نبود چه بلایی سرم بیاره. رضایت زبیده خانومو که گرفتم بعد از نهار همراه مینا از خونه بیرون زدیم. آرایشگاه درست یه کوچه بالاتر بود. یه زن ارمنی قد بلند با موهای بلوند و چشم و ابروی روشن آرایشگر معروف اون منطقه بود. با دستور اون خانم ارمنی روی صندلی نشستم. اول کمی پودر به صورتم زد و بعد مشغول بند انداختن شد. هر بار از درد بند انداختن اشک میریختم. اما اون لحظه کل فکرم پی این بود که با چه بهونه‌ای از خونه برم بیرون و به دیدن محمد برم. هرچند که گاه و بیگاه واسه پیاده روی میرفتم، ولی مدت‌ها بود که دیگه این کارو نکرده بودم. هرچند هنوزم ته دلم سر دوراهی گیر افتاده بودم. وقتی صورت بند انداخته و گلگون شدم و تو آینه دیدم، یا آن از خودم بدم اومد. من داشتم چی کار میکردم؟ اصلا ته همچین رابطه‌ای به کجا کشیده میشد؟ من شوهر داشتم. چطور میتونستم با یه نفر دیگه هم باشم؟ کلافه همراه مینا برگشتیم خونه. دلمو یه دله کردم و پشیمون شدم از رفتن. با خودم گفتم این کار عینه، اما نه، من خائن نبودم. درسته عباس چیزی نمیفهمید، اما من که میفهمیدم دارم چه گناه بزرگی مرتکب میشم. وقتی برگشتیم خونه تو سالن یهو چشمم به الهه افتاد. یه دامن تا روی زانو تنش بود و یه بلوز آستین کوتاه. نشسته بود روی پای دانیال و تو گوشش نمیدونم چی میگفت که بلند بلند میخندید. با حسرت نگاش کردم و به این فکر کردم که من تا ابد از همچین حسی محرومم. الهه با دیدن ما لبخندی زد و با هیجان گفت وای پوری، چقدر قشنگ شدی. با این حرفش توجه دانیالم به من جلب شد. با خجالت سرمو پایین انداختم و زیر لب تشکر کردم. من یک صدم قشنگی الهه رو هم نداشتم، اما اونقدر با محبت بود که همچین حرفی در موردم میزد. نگاه سنگین دانیال باعث شد
به بهونه تنها بودن عباس سری برم بالا. وقتی تو آینه به خودم نگاه کردم دیدم الهه راست میگه. خیلی تغییر کرده بودم و هیچ کسی نبود که بابت این تغییرم خوشحال بشه. عباس حتی متوجه آرایشگاه رفتنم هم نمیشد. با غصه روی تختم نشستم و دوباره ذهنم درگیر رفتن و نرفتن شد. تا فردای اون روز 100 بار تصمیم به رفتن گرفتم و 100 بار از تصمیمم منصرف شدم. ناهارو که خوردیم رفتم سراغ زبیده خانم. میخواستم بهش بگم که میخوام برای قدم زدن برم پارک. با خودم گفتم اگه مخالفت کرد به فال نیک میگیرم و قید محمدو میزنم. نامش رو هم پاره میکنم تا دیگه وسوسه نشم. تقی به در اتاق زبیده خانم زدم و منتظر اجازهش موندم. در اتاقو باز کرد. با دیدنم تعجب کرد و گفت چیزی شده؟ دستپاچه بودم. حس میکردم عالم و آدم میدونن من میخوام چی کار کنم. کاش دلشو داشتم و دست میکشیدم از این کار. اما با صدای لرزونی گفتم من خیلی وقت از خونه واسه پیاده روی بیرون نرفتم. اگه شما اجازه بدید برم یکم راه برم تا همین پارک سر کوچه. دعا میکردم زبیده خانم مخالفت کنه. اما متاسفانه زبیده خانم با خوشرویی گفت حتما برو. این مدت خیلی تو خونه تنها بودی. نیاز به اجازه گرفتنم نیست. عباس که این ساعت خوابه. نیازی هم به تو نداره. هر وقت حوصله‌ات سر رفت میتونی بری یه گشتی این اطراف بزنی. فقط حتما قبل از تاریکی خونه باش. میدونی که مملکت رو حواست. امنیت نداره. چشمی گفتم و قدمی به عقب برداشتم. تمام بدنم میلرزید و اگه چند لحظه دیگه اونجا میموندم قطعاً دستم رو میشد. وارد اتاقم که شدم از شدت هیجان دستام میلرزید و حس میکردم صورتم گل انداخته. از بین لباسایی که زبیده خانم واسم خریده بود یه بلوز صورتی روشن برداشتم و یه شلوار بلند سفید رنگ. تا اون روز روم نمیشد همچین لباسی بپوشم. اما سیما و مینا خیلی لباسای بازتری میپوشیدن و منم خیلی دلم میخواست از اونا تقلید کنم. اما حس میکردم رونام درشته و تو اون شلوار سفید زیادی تو چشمه. هرچند همیشه ننه بهم غر میزد که خیلی لاغری، ولی خودم نسبت به رون پام همچین حسی نداشتم. واسه همین پشیمون شدم و اون شلوار دمپای سفید و از پام در آوردم. بلوزا هم همینطور. و به جای اونا یه پیراهن میدی تا زیر زانوی آبی رنگ با خالخالیای سفید برداشتم. واسه زیرشم یه جوراب شلواری سفید رنگ پوشیدم. چند قلم محدود لوازم آرایش داشتم که اصلا بلد نبودم ازشون استفاده کنم. واسه همینم فقط به همون یه ماتیک ساده بسنده کردم. موهای بلندم و فرق وسط زدم و دو طرفم بافتم و انداختم. با این سر و تیپ و این کار بیشتر شبیه دخترای 10-11 ساله بودم تا دختر 15 ساله. اما دیگه وقتی برای تغییر مدل موهام نداشتم. از طرفی هم میخواستم تا بقیه در حال استراحت بعد از ظهر هستن از خونه بزنم بیرون و زودتر برگردم. چون اگه کسی منو با اون پوشش میدید ممکن بود بهم شک کنه. چون لباسی که پوشیده بودم مناسب یه پیاده روی ساده نبود. با دلهره از اتاق بیرون زدم. سرکی به اطراف کشیدم. خبری از کسی نبود. معمولاً اون ساعت همه یا در حال استراحت بودن یا تو اتاقشون سرشون به کار خودشون گرم بود. و به عبارتی خلوت‌ترین ساعت خونه بود. از پله‌ها پایین رفتم و با سرعت به سمت در خروجی رفتم. از یه طرف دلم نمیخواست کسی منو ببینه، از طرف دیگه دعا می‌کردم یکی منو ببینه و از رفتم منصرف بشم. خودمم نمیدونستم حالم چطوره و چی کار میخوام بکنم. اما انگار زمین و زمان اون روز دست به دست هم داده بودن تا من به دیدن محمد برم. با قدمای بلند به سمت خیابون اصلی رفتم. با وجود عجله‌ای که کرده بودم اما بازم 5 دقیقه دیر رسیده بودم. روی اولین نیمکتی که دیدم نشستم. دیگه پاهم تحمل وزنمو نداشت و کل بدنم میلرزید. نگاهی به اطراف انداختم. چند تا دختر و پسر جوان رو چمنو نشسته بودن و بلند بلند میخندیدن. با حسرت نگاهشون کردم. به نظر می اومد دانشجو باشن. کتاب و دفتر کنارشون بود و با صمیمیت با هم حرف میزدن. حواسم به یه دختر و پسرا بود که شاخ گل قرمز رنگی رو به روی صورتم قرار گرفت. ترسیده هینی کشیدم و دستم رو روی قلبم گذاشتم. شاخ گل از جلوی صورتم کنار رفت و چشمم به صورت محمد افتاد. با لبخند کنارم نشست و سلام کرد. خجالت زده جواب سلامش رو دادم و کمی ازش فاصله گرفتم. فکر نمی کردم بیای. وقتی از زور دیدمت انگار دنیا رو به هم دادن. باورت نمیشه. اما این مدت همش تو فکرت بودم. چهرت واسه یه لحظه از جلوی چشمم دور نمیشد. صدایی تو سرم میگفت تو شوهر داری پوری.
چطور نشستی اینجا و به تعریفا و حرفای عاشقانه این پسر گوش میدی؟ محمد شاخه گلو به سمتم گرفت. ببخشید، عجله‌ای شد. انقدر کار سرم ریخته بود که نفهمیدم کی انجام دادم و کی راه افتادم و اومدم. هیچ حرفی واسه گفتن نداشتم. اصلا بلد نبودم تو همچین شرایطی باید چی بگم. تو عمرم با هیچ پسری هم کلام نشده بودم. محمد که سکوت منو دید کمی نزدیکم شد و گفت. سارا میگفت نشون کرده یه کسی هستی. کی هست؟ دوستش داری؟ تازه یاد دروغم افتادم. الحق که آدم دروغگو فراموشکار بود. لب گزیدم و گفتم نشون کرده یه پسرمون. با تعجب گفت به پدرت نمیاد از این مدل آدمای قدیمی باشه که دخترشو تو این سن و سال نافور یکی کنه. با گیجی گفتم مگه شما پدر منو دیدید؟ سری تکون داد. آره، 1-2 بار که اون اطراف عرصه میزدم دیدمش. نترس، جلو که نرفتم. حساسیت تو رو درک میکنم. میدونم خیلی از خانواده‌های ایرانی سنتی‌ان و دوست ندارن دختراشون همچین رابطه‌هایی رو تجربه کنن. منم قول میدم پامو از حد خودم فراتر نذارم. یه رابطه دوستانه تا ببینم تهش چی میشه. فقط نگفتی این پسرموت کیه؟ چی کار است؟ چند سالشه؟ بهش علاقه هم داری؟ اونقدر ترسیده بودم که نمیدونستم چی بگم. واسه همین بیفه گفتم اسمش عباسه. بیکاره. یعنی پیش آقام کار میکنه. مغازه دارن. من هیچ وقت دوستش نداشتم. جونم بالا اومد تا اون دروغا رو سرهم کردم. محمد اما با محبت گفت اگه دوست نداری در موردش حرف نمیزنیم. فقط میخواستم خیالم راحت بشه که هیچ علاقه‌ای بهش نداری. اینجوری منم عذاب وجدان ندارم که با یه دختر نامزددار رابطه دارم. تو دلم گفتم کجای کاری؟ کسی که جلوت نشسته یه زن شوهر داره. نامزد کجا بود؟ محمد که دید من سکوت کردم و حرفی نمیزنم شروع کرد به حرف زدن در مورد خودش. اسممو که میدونی، محمدم. 26 سالمه. 2 تا خواهر بزرگتر از خودم دارم و یه خواهر کوچیکتر از خودم که 2 بار اومده در خونتون. سارا رو میگم. آقام مکانیکی داره. منم اوایل پیشش کار میکردم. اما چون درس خونده بودم دوست نداشتم پیشش کار کنم. واسه همینم با پسنداز خودم و کمک آقام یه دفتر مهندسی زدم. با 2 تا از دوستای دوران دانشگاه با هم کار میکنیم. از درون میلرزیدم. اصلا تمرکزی برای فهمیدن حرفاش نداشتم. محمد که متوجه حال خرابم شد نگران گفت طوری شده؟ چرا میلرزی؟ اشک نشست روی گونم. آخه من داشتم چی کار میکردم؟ از جا بلند شدم. شاخه گل از روی پام زمین افتاد و نگاهم قفل شد به گل قرمز رنگی که جلوی پام افتاده بود. نه، من نباید میموندم. باید میرفتم. من حق نداشتم این مردو به بازی بگیرم. حق نداشتم با وجود شوهر عین دخترای مجرد برم پی دلم. چنگی به کیفم زدم و با صدای خفه‌ای گفتم من باید برم. اگه برادرم بفهمه واسم بد میشه. اینو گفتم و بی‌معطلی با قدمای بلند ازش فاصله گرفتم. اشک گل صورتمو خیس کرده بود. هنوز چند قدمی ازش دور نشده بودم که به سرعت دنبالم دوید و سد راهم شد. کجا میری؟ من که کاریت ندارم. فقط خواستم بیای تا با هم حرف بزنیم. همین. فکر نکنم این کاری را داشته باشه. بعدم مگه برادرت عادت داره هر روز بیاد پارک تو رو اینجا ببینه؟ گریه نکن. اینجوری حس میکنم من باعث آزارت شدم. سرمو بالا گرفتم. چطور یه آدم میتونست ندیده و نشناخته عاشق بشه؟ اما این حس اونقدر قوی بود که منو مجبور کرده بود پا روی تمام موانع بذارم و با محمد وعده بذارم. با مردی که وقتی به چشماش نگاه میکردم ضربان قلبم بالا میرفت و از شدت هیجان نفسم به شماره میافتاد. نمیدونستم حس اونم شبیه به حس من بود یا نه. نگاش که کردم دست و پام سوس شد. با ملایمت گوشه پیرهنمو گرفت و گفت ماشین من یکم جلوتره. بریم یه بستنی بخوریم بعد خودم برسونمت. اون حرف میزد و پاهای من انگار به اختیار خودم نبود. دنبالش راه افتادم. سوار ماشینش که شدم دوباره اون بوی عطر تلخ پیچید تو مشامم. محمد خم شده از صندلی عقب یه پاکت برداشت و گرفت سمتم. این واسه توئه. با دستای لرزون ازش گرفتم. تا اون روز پیش نیومده بود کسی به من هدیه بده. منظورم هدیه‌ای از این دست بود. وگرنه که زبیده خانوم تو اون دوران خیلی واسه من هدیه آورده بود. اما این خیلی فرق داشت. یه جعبه چوبی منبت کاری شده که توی یه پاکت بود. بازش که کردم چشمم به 2 تا گل سر افتاد. شکل طاووس بودن با پرایی به رنگ بنفش و ارغوانی. از دیدن گل سرا چشمام برق زد و لبخند به لبم اومد. چه حس خوبی پیدا کرده بودم. محمد از دیدن لبخندم خوشحال شد و گفت
چند روز قبل رفته بودم بازار پی خرید سفارش مادرم. اینو پشت ویترین یه مغازه دیدم. وقتی دیدمش نمیدونم چرا یاد تو افتادم. اون موقع هنوز نمیدونستم تصمیمم برای آینده چیه. بی اختیار وارد مغازه شدم و خریدمش. بعدم یه جعبه از همونجا گرفتم و به خودم گفتم یا اینو بهت هدیه میدم یا تا ابد به یاد تو پیش خودم نگهش میدارم. با چشمایی که اشک شوق نشسته بود توشون نگاش کردم. خندید و گفت تو چرا اشک دم مشکت دختر؟ یکی از گل سرا رو برداشتم و به سرم زدم. به سمتش که برگشتم لبخندش پررنگ‌تر شد. دستشو دراز کرد و تار مویی که تو صورتم بود و با احتیاط کنار زد و گفت تا حالا کسی بهت گفته چشمات چقدر قشنگه؟ معصومیت چشمات انگار دست و پای منو سست میکنه دختر. نه، تا اون روز کسی بهم نگفته بود قشنگم. خودم هم زیاد از چهره خودم خوشم نمیومد. البته که تو اوج دوره بلوغ بودم و قشنگ نبودن صورتم زیادم عجیب نبود. ولی محمد جوری ازم تعریف میکرد انگار زیباترین دختر دنیا روبروش بود. ماشین رو روشن کرد راه افتادیم. کمی بعد جلوی یه بستنی فروشی ماشین رو نگه داشت و گفت بریم تو یا بستنی رو بیارم اینجا. لب گزیدم و گفتم اگه بیارید اینجا بهتره. دلهوره اینو داشتم که آشنایی ما رو با هم ببینه. با فکر کردم به اینکه اگه کسی ما رو میدید چی به سرم میومد حالت تهوع شدیدی گرفتم. محمد که رفت تو مغازه خیره شدم به جعبه منبت کاری شده. دلم نمیخواست به آینده این رابطه فکر کنم. طولی نکشید باز با 2 تا بستنی سوار ماشین شد. یکی از بستنی‌ها رو به سمتم گرفت و گفت بستنیای اینجا خیلی خوشمزه است. یه بار بخوری مشتری میشی. با تعارف دوباره محمد مشغول خوردن بستنی شدم. اما اونقدر اضطراب داشتم که هیچی از مزه بستنی نفهمیدم. محمد بستنی میخورد و از کار و درآمدش میگفت. از خاطرات دوران مدرسش، از دعواهاش با خواهرش. من اما اصلا تمرکزی نداشتم. مدام چشمم میچرخید و ترس دیده شدن داشتم. با اینکه اون منطقه‌ای که بستنی فروشی توش بود کلاً از محل زندگی ما دور بود، اما بازم میترسیدم. 1 ساعتی با ماشین چرخ زدیم که من نگاهی به ساعتم انداختم و رو به محمد گفتم میشه منو ببرید خونه خواهرم؟ محمد دست رو چشمش گذاشت. ای به روی چشم. راستی تو هیچی از خودت و خانوادت نگفتی. خواهرت چرا تو همچین محله‌ای زندگی میکنه؟ لبخند نصف نیمه‌ای زدم و گفتم خب عاشق شد. پدرم هم اولش مخالف بود ولی بعد راضی شد. محمد از گوشه چشم نگام کرد و گفت نمیخوای نظرتو در مورد من بگی؟ با دلهوره گفتم نظر چی؟ خب این همه حرف زدم. یعنی هیچ نظری در مورد من نداری؟ نزدیک کوچه خونه توران بودیم. نمیخواستم این بحثو ادامه بدم. من هنوز تکلیفم با خودم و احساسم آیندم روشن نبود. پس چطور میتونستم جواب این سوالو بدم؟ با صدای لرزونی گفتم میشه نگه دارید؟ من باید پیاده شم. فهمید معذبم. واسه همین نگه داشت و با محبت گفت من نمیخوام تو رو تحت فشار بذارم پوران. دوست ندارم اذیت بشی. میخوام اگه راضی میشی بازم همدیگه رو ببینیم. اگه مشکلی نداری روزای فرد همون ساعت تو همون پارک. دستم رو روی دستگیره در گذاشتم و با خودم گفتم این رابطه رو باید همین لحظه تموم کنم. اما باز دوباره انگار کسی غیر از من زبون باز کرد و گفت باشه میام. اینو گفتم و در ماشین رو باز کردم و بی خداحافظی به سمت خونه توران دویدم. از شدت اضطراب و هیجان تمام تنم میلرزید. باید با یکی حرف میزدم. تو اون شرایط کسی رو جز توران نداشتم. نشستم جلوی توران و ریز به ریز اتفاقات اون روز رو واسش گفتم. از تردیدم برای رفتن تا دیدارمون. حرفایی که محمد زده بود، بستنی خوردن و چرخ خوردنمون تو خیابون. از دلهوره ها و نگرانیام. توران اما بی خیال گفت چی میگی واسه خودت پوری؟ یه دیدار 1 ساعته رو چرا انقدر گنده میکنی؟ ول کن این حرفای 100 من یه غازو. تا کی بسوزی به پای شوهری که حتی 1 کلمه حرف نمیتونی باهاش بزنی؟ تو هم جوونی، قشنگی، حق داری بخوای با یه مرد درست درمون در ارتباط باشی. مستحصل گفتم اما توران من شوهر دارم. اینو میفهمی؟ اگه زبیده خانم یا یکی از اعضای خانواده‌اش بفهمن چی؟ میدونی چی به سر من میاد؟ میدونی گناه زن شوهر داری که با مرد دیگه‌ای هست چیه؟ توران شونه‌ای بالا انداخت. خب نذار بفهمن. مگه بچه‌ای؟ تو هم حق زندگی داری. نمیشه که پاسوزه یه شوهر شیرین عقل بشی. اگرم میدونی خیلی سختته این رابطه رو شروع نشده تمومش کن. بعدم نشست کنارم و طلبکار ادامه داد. راستی قضیه خونه چی شد فوری؟ واسه چی خونه رو به نامت نمیزنن؟ چرا بهشون فشار نمیاری؟
وضع زندگی منو نمیبینی؟ با تعجب نگاش کردم. یه جوری حق به جانب حرف میزد انگار من بهش بدهکار بودم. واسه همین بی تفاوت گفتم من بهشون گفتم. دوبارم گفتم. دیگه چیکار کنم؟ نمیتونم که هر روز برم بگم بیاید خونه به نامم بزنید. توران با خشم و عصبانیت عجیبی گفت باید بگی. یعنی چی نمیتونم؟ حق خودت احمق. فکر کردی فردا روز اون شوهر کم عقلت بیفته یه طوریش بشه چی کارت میکنن؟ یه لگد میزنن پشت تو پرتت میکنن از خونه‌شون بیرون. بعدش هم هیچ پشتوانه‌ای نداری. اگه یه خونه تو شهر به نامت باشه لااقل دیگه لازم نیست برگردی سربار ننه و آقا جون بشی. همینجا زندگی میکنی با پول مهری و شیربهایی هم که ننه ازشون گرفته خرجی تو میدی. عاقل باش پوری. یه نگاه به زندگیت بنداز. اصلا به چه امیدی موندی تو این زندگی؟ اصلا واسه چی راضی شدی به این وصلت؟ واسه خاطر پول دیگه. پس کو؟ ما که والا چیزی ندیدیم. یادت که نرفته چی کارت کردن و چطور گولت زدن؟ چطور توی اتاق حبست کردن و اون پسرا رو به جونت انداختن و تو رو بدبخت کردن؟ اگه زن اون نمی‌شدی، الان زن رضا بودی. واسه خودش کاروبار رو انداخته 2 روز دیگه هم حتما نامزد میکنه. یادت چقدر آقا جون میگفت رضا بی‌عرضه است؟ حالا بیا برو سر و وضع زندگیشو ببین. والا تو عقل نداری. من جای تو بودم اینقدر از این خانواده میکندم تا اگه روزی خواستم از اون زندگی بیام بیرون جیبم پر باشه. با این حرفاش اولش اعتراض کردم و گفتم من واسه خاطر پول وارد این زندگی نشدم. این تصمیمی بود که ننه از سر ناچاری واسم گرفت. منم مجبور بودم بپذیرم. ننه هم تفلک راه به جایی نداشت و این بهترین کاری بود که به عقل ناقصش میرسید. اما توران کوتاه بیا نبود. اونقدر گفت تا بالاخره خاموش شدم و گفتم خب میگی چی کار کنم؟ چند بار بهشون بگم؟ دیگه خودمم خجالت میکشم به خدا. توران که دید من دارم به حرفش گوش میکنم اومد نشست کنارم و گفت ساده نباش خواهر من. فکر کردی اینا دلشون به حال امثال ما میسوزه؟ نه به خدا. اینا فقط و فقط به فکر منافع خودشونن. دیدن ساده‌ای و مهربون دارن ازت سوء استفاده میکنن. وگرنه کی پیدا میشد مفت و مجانی نوکری پسرشونو بکنه؟ یادت قبل از اینکه بیای راه به راه پول میذاشتن کف دستت؟ الان میذارن؟ راست میگفت. خیلی وقت بود که زبیده خانم حتی ریالی پول کف دست من نذاشته بود. البته من اگر پولایی که تو دوران عقد بهم داده بودن و به توران نمیدادم نیازی هم به پول نداشتم. اما به هر حال اونا حتی یه تعارفم به من نکرده بودن. توران که سکوت منو دید با هرس گفت نمیدن دیگه. فرضت کردن خواهر من. یه نوکر واسه پسرشون گرفتن، هم واسه تر و خوش کردنش، هم واسه اون کاراش. موزه دستم بهش نمیدن. 4 روز دیگه عباس ازت که سیر شد با دست خالی پس میفرستنت خونه ی آقا. حالا بشین و با سادگی موقعیت‌های خوب زندگی تو از دست بده. بعدم با هرس مشغول درآوردن وسایل شام از تو یخچال گوشه اتاقش شد. حرفای توران اگرچه تند و بیرحمانه بود اما به نظرم درست می اومد. عباس که عقل درست و حسابی نداشت. پس معلوم نبود من تا کی تو اون خونه جا داشته باشم. فردا روزم که عذرمو می‌خواستن باید کجا می‌رفتم؟ اگه طلاقم میداد ادامه زندگیمو چطور می‌گذروندم؟ توران کمی آروم‌تر شد و اومد کنارم و همونطور که پیازای پوست گرفته رو خلال می‌کرد گفت من خواهرتم. بعد تو رو که نمی‌خوام. از من میشنوی از همین امروز هر بار خواستی از خونه بزنی بیرون به زبیده خانم بگو پول لازم دارم. بگو خرید شخصی دارم. هر چی داد به تو بیار بده به من واسط قایم میکنم. اصلا نمیخوای بدی به من خیلی خوب. یه روز تو بیا با مجید برو حساب باز کن پولتو بذار تو بانک. اینجوری یه پس اندازی داری که فردا روز خیالت بابت آیندت راحت باشه. و بازم اونقدر توران تو گوشم خون تا قانعم کرد که تا جایی که میتونم حقمو از اون زندگی بگیرم. میگفت فکر کردی اینا دلشون واسه تو میسوزه؟ اگرم تو امروز هرچی گفتی گفتن چشم، چون دیدم پسرشون دل به دلت داده و دوستت داره. عباسم که حرف و احساسش مشخص نیست. این بچه هاست. یه روز دوستت داره یه روز ازت بیزار میشه. لااقل این مدتی که اونجایی یکم به فکر آیندت باش. نزدیکای غروب بود که وحشت زده یاد حرف زبیده خانم افتادم. گفته بود قبل از شب باید خونه باشم. سریع از توران خداحافظی کردم و در حالی که هنوز مجید برنگشته بود از خونه‌شون زدم بیرون. دیگه مسیر رو یاد گرفته بودم. واسه همین از سر خیابون ماشینی دربست کردم و آدرس خونه رو دادم تا قبل از اینکه هوا تاریک‌تر از این بشه برسم خونه و بهونه دست زبیده خانم ندم. اما تا خواستم کلیدو بندازم و در حیاطو باز کنم در باز شد و چش تو چش شدم با دانیال و الهه. الهه آویزون بازوی دانیال بود و داشت با هیجان واسش حرف میزد. چشمشون که به من افتاد الهه کمی خودش رو جمع و جور کرد و گفت خوبی پوری جون؟ کجا بودی این موقع شب؟
چقدر لباست بهت میاد؟ چه اون بلوز دامنای گل و گشادی که میپوشی؟ اینجوری خیلی خانم شدی. بعدم جلوی چشمای من بوسه‌ای به لبای دانیال زد و گفت تو دیگه نیا عزیزم. 2 قدم راهو خودم میرم. از جلوی در کنار رفتم. الهه نزدیکم شد و بوسه‌ای به گونم زد و گفت عباس تازه بیدار شده و داشت بهونه‌تو میگرفت. من یکم پیشش موندم ولی دیگه باید برم. تون سری تکون دادم و ازش تشکر کردم. الهه که از خونه بیرون رفت تازه متوجه نگاه خیره دانیال شدم. جوری نگام میکرد انگار تا اون روز منو ندیده بود. برام عجیب بود دانیال با داشتن همچین نامزد قشنگ و خوش هیکلی اصلا چرا به من نگاه میکرد. دانیال چشماشو ریز کرد و گفت کجا رفته بودی؟ سعی کردم به خودم مسلط باشم و بهونه دستش ندم. زبیده خانم در جریان بودن و خواستم از کنارش رد بشم که یهو مچ دستمو گرفت. حواست باشه پوری. پاکج بذاری با من طرفی. با این حرفش وحشت کل وجودمو گرفت. بی حرف سر تکون دادم و دانیال دستمو رها کرد و گفت بار آخرت باشه با این وضع میری بیرون. تو که جایی واسه رفتن نداری. تهش میخوای بری خونه خواهرت. اونجا هم محله درست درمونی نیست. اینجوری میری خودتو به نمایش بذاری اونجا. با نفرت نگاش کردم. زن خودش لباسای بازتری میپوشید و آرایشای غلیظ میکرد. اما دانیال به من بدبخت گیر میداد. با حرص گفتم شما اگه میخوای از کسی ایراد بگیرید بهتره یه نگاهی به پوشش نامزد خودتون بندازید. اینکه من چی میپوشم و کجا برم اصلا به شما ربطی نداره. دانیال پوزخنده چندشی زد. بلبل زبون شدی. چشمم روشن. و بعد نزدیکم شد. عقب رفتم و چسبیدم به در که دانیال زمزمه کرد اگه کم و کسری داری کافیه به من بگی. این بارم و کوتاه نیومدم. خیره شدم تو چشمش و جسارتم رو جمع کردم و گفتم این بار به مادرتون نمیگم. یه راست میرم همه رو میذارم کف دست الهه. اون وقت ببینم چطور میخواید رازیش کنید که به زن برادرتون چشم ندارید. خندید و با وقاحت گفت من به تو چشم دارم. به چیه تو باید چشم داشته باشم دهاتی؟ چی داری که من بهت چشم داشته باشم؟ با نفرت رو گرفتم ازش. لحظه آخر اما چنگی به گیسه بافته شدم زد و با طعنه گفت بهش میاد گرون باشه. نگاش کردم. گل سرمو گرفته بود. آخه چطور یادم رفته بود درش بیارم. آب دهنمو به سختی قورت دادم و موهامو از دستش کشیدم. این مال خودمه. سری تکون داد و گفت البته که مال خودته. اما کی بهت داده خدا میدونه. حواست باشه پوری. عباس این چیزا رو نمیفهمه. ولی من باید به گوشم برسونه داری پاتو کش میذاری اون وقت حسابت با کرام الکاتبینه. اینو گفت و موهامو رها کرد و برگشت داخل. با ترس نگاهی به گل سرم انداختم. شاید اگه زبیده خانم میدید متوجه میشد. واسه همین سری اونو توی کیفم انداختم و رفتم بالا. اما انگار زندگی از اون روز واسم رنگ و بوی دیگه‌ای گرفته بود. هر بار به محمد و حرفاش فکر می‌کردم حالم خوب میشد از اینکه یکی دوستم داشت. یکی منو به خاطر خودم می‌خواست. از فکر کردم بهش غرق لذت می‌شدم. و دیگه داد و بیداد کردن عباس و بهونه‌گیریاش اصلا واسم مهم نبود. دیگه حسادت نمی‌کردم به الهه و عشقی که به دانیال داشت. دیگه شبا با قصه نمی‌خوابیدم. برعکس با فکر کردم به محمد و حرفای قشنگش خوابم می‌برد. 2 روز بعد وقتی دوباره روز فرد و موقع وعدم با محمد رسید از صبح زود رفتم همون. هنوز با خودم و احساسم اما مشکل داشتم. لحظه ی حقو به خودم میدادم و حرفای توران رو به خاطر می آوردم. لحظه ی اما از خودم بیزار می شدم و خودم رو خائن می دونستم. یادمه وقتی با حال خوش از همون بیرون اومدم سیما با دیدنم با طعنه گفت خیر باشه پوری. 2 روزه خیلی خوشحالی. با رفت خودم رو جمع کردم. نگو اونقدر رفتارم واضح بوده که انگار عالم و آدم بهم شک کرده بودن. زبیده خانم تشری به سیما زد. چی کارش داری سیما؟ مگه اون از تو میپرسه یه مدت با کی میری و با کی میای که کپکت خروس میخونه؟ سیما با شنیدن حرف مادرش یهو رنگش فرید، اما سری خودش رو جمع و جور کرد. زبیده خانم اما با جدیت گفت فکر نکن حواسم بهت نیست سیما. تو این سن و سال هر خواستگاری اومده رد کردی. چشمت دنبال کیه که هیچکی به چشمت نمیاد؟ فکر کردی من نمیفهمم اون کادیلاک سبز رنگی که میاد دم در با توئه؟ خب اگه پسر میخواده چرا جلو نمیاد؟ چرا این بچه ی آدم حرفشو نمیزنه؟ سیما ما رو انگشت نمای خاص و عام نکنی یا جوری نشه فردا روز عالم و آدم تنشو به من بزنن که دختر حجت رفیق پسر داره. این بچه ی آدم بگو بیاد خواستگاری. دیگه هم نبینم به پوری طعنه بزنی. اون عروس این خونه است. عین الهه. همونطور که حق نداری الهه رو سوال جواب کنی، حق نداری پوری رو هم سوال جواب کنی.
ماشاءالله بزرگه و عاقل. هر کاری هم میکنه، هر جایی هم که میره از من اجازه گرفته. در ضمن زن شوهر داره. اجازهش دست شوهرشه. از اینکه اینطور زبیده خانم ازم طرفداری کرده بود، از تعجب شاخ درآورده بودم و از اون طرفم خیلی خوشحال بودم که اینطور سیما رو سنگ رو یخ کرده بود. اما از اون ور با خودم فکر میکردم اگه زبیده خانم بفهمه عروسی که اینطور طرفداریشو کرده با یه مرد جوون غریبه قرار میذاره چی میشه؟ اون وقت بازم منو با الهه مقایسه میکنه یا نه؟ به زبیده خانم گفته بودم میخوام یه روز در میون برم پیاده روی و بعد از اونم سری به خواهرم بزنم. اونم مخالفتی نداشت. مادامی که من هوای عباسو داشتم و نمیذاشتم عباس دردسری درست کنه، زبیده خانم با هیچ درخواستی از جانب من هیچ مشکلی نداشت. فقط گفته بود ساعتی که قراره از خونه برم بیرون حتما ساعتی باشه که عباس خواب باشه. یادم لباسایی که زبیده خانم سر مراسم عقد واسم گرفته بود و دست و دلم به پوشیدنشون نمیرفت و در آورده بودم و هر بار تو دیدارم با محمد میپوشیدم. یه بار پیراهن سرخ با گلای سفید، یه بار بلوز و شلوار کرم رنگ با گلهای قهوه‌ای. خلاصه هر بار یه چیزی میپوشیدم. چون دلم نمیخواست محمد حتی یه بارم منو با لباس تکراری ببینه. اونم به سر و بازم نگاه میکرد و خیال میکرد من واقعا دختر یه تاجرم. واسه دومین بار که به دیدن محمد رفتم دیگه اون دلهوره سری اولو نداشتم. با اینکه دانیال تهدیدم کرده بود و سیما طعنه زده بود بهم، ولی انگار کار خطا فقط بار اولش بود که دلهوره داشت. انگار آدمی عادت میکرد به دروغ گفتن و پنهون کاری. اون روزم محمد با چند تا شاخه گل به دیدنم اومده بود. پر از شوق و پر از حرف عین سری اول. از کاراش میگفت، از غذای مورد علاقش که قرمه سبزی مادرش بود تا علاقه‌ای که خواهرش به خاطر تک پسر بودنش بهش داشتن. منم سعی میکردم بیشتر شنونده باشم، چون اونقدر دروغ گفته بودم و فراموش کرده بودم که میترسیدم حرفی بزنم و دروغم لو بره. تلاش کرده بودم خودم رو جای مینا جا بزنم. حتی علایقی که مینا داشت و به خودم نسبت میدادم. پیانو زدنشو، علاقش به درس و رشته پزشکی رو، هنرش تو پختن کیک و شیرینی رو، جوری که گاهی خودمم فراموش میکردم مینا نیستم. بعد از دیدن محمدم معمولا به دیدن توران میرفتم. نیاز داشتم با یکی حرف بزنم و خودم رو خالی کنم و از نظر خودم کی بهتر از توران خواهرم. تورانم مدام شیرم میکرد و تشویقم میکرد که کارم خیلی هم درسته و منم یه زنم و نیاز به محبت یه مرد دارم و کی بهتر از محمدی که از گل نازکتر به هم نمیگفت و همه جور هوامو داشت. کسی که واسم کادوهای کوچیک و بزرگ میخرید، از ساعت مچی گرفته تا لباس و کیف و حتی یه بارم دستبند طلا. منم از یه جایی به بعد ترجیح میدادم هدیه‌هاشو به دست توران بدم تا اون واسم نگه داره. هرچند که خیلی دلم میخواست از تک تک کادوهایی که محمد بهم میداد استفاده کنم، اما بردنش به خونه فقط باعث دردسر خودم میشد. یادم یه بار یه پیراهن قشنگ توسی رنگ برام هدیه آورده بود. هرچند تا اون روز من هر بار دست خالی به دیدنش میرفتم، چون دیگه از دست توران و پولایی که اون مدت خورد بهش قرض داده بودم پول چندانی واسه خرید هدیه واسم مونده بود، نه اصلا جایی رو بلد بودم که بتونم برم واسش هدیه بخرم. اما اون پیراهن توسی رنگ بعد جور دلمو برده بود. گذاشته بودمش پیش توران تا سر فرصت با خودم ببرم، یا اینکه یه روز از اون روزای فرد اول برم خونه توران و اونجا بپوشمش و بعد برم دیدن محمد، چون ذوق تو چشماشو میدیدم وقتی گل سر طاووسمو تو موهام میزدم یا وقتی گوشواره نقره‌شو تو گوشم مینداختم. البته اونا چون کوچیک بودن میتونستم با خودم ببرمشون خونه، ولی چیزای دیگر رو نه. یعنی میترسیدم. 2 روزی از اون روزی که اون پیراهن توسی رو بهم هدیه داده بود میگذشت و دوباره وعده دیدارمون بود. اما وقتی میخواستم از خونه برم بیرون، بوی خوش شیرینی از آشپزخونه میومد. اون روز به نسبت لباس ساده تری پوشیده بودم. آخه زبیده خانم میگفت دارم به لباس و حجاب دخترا ایراد میگیرن. مدام به دختراش میگفت لباس کوتاه دیگه نپوشید. یکی تو خیابون جلوتون رو میگیره و بلایی سرتون میاره. منم از حرف ترساش سعی میکردم لباسای ساده بپوشم. وارد آشپزخونه که شدم دیدم مینا داره شیرینی میپزه. کلوچه های کشمشیش حرف نداشت. اونقدر خوشمزه بود که تو دهن آب میشد. وقتی منو با اون لباس دید با مهربونی گفت میری دیدن خواهرت؟ با خجالت بله‌ای گفتم. مینا سریع ظرفی برداشت و تون با شیرینی پرش کرد و گرفت سمتم. پس اینو از طرف من ببر بهش بده. گفته بودی حامل است دیگه. چند وقتشه؟ با ذوق ظرفو ازش گرفتم و گفتم تازه رفته تو 5 ماه. اتفاقا خیلی شیرینی دوست داره. مینا فکر میکرد دارم در مورد توران حرف میزنم،
اما من میخواستم اون ظرف شیرینی کشمشی رو واسه محمد ببرم که عاشق شیرینی بود. شیرینی رو از مینا گرفتم و تشکر کردم و با هیجان از خونه زدم بیرون. تقریبا 1 ماهی از دیدارای مخفیانه ما میگذشت و من روز به روز نترس‌تر میشدم. جوری که حتی گاهی محمد منو تا سر کوچه میرسون. تو اون مدت دروغ نبوده که میگفتم عاشق دلخسته محمد شده بودم. عاشق حرف زدنش، خندیدنش، پرخوریاش. جوری وابسته شده بودم که اگه گاهی نمیتونستم برم ببینمش، انگار چیزی گم کرده بودم. بیقرار میشدم و دیگه یه جا بند نمیشدم. از طرفی انگار دیگه عباس و شوهر خودم نمیدونستم. حتی توی اون 1 ماه دوباری عباس سعی کرده بود به هم نزدیک بشه واسه رفع نیازش. اما من هر دوبار با زبون بازی و وعده وعید از خودم دورش کرده بودم. البته یه بارش رو به زبیده خانم گفته بود و ازم شکایت کرده بود. منم به دروغ گفته بودم دوره ماهانم بوده. اما دیگه قلباً خودمو به عباس نامحرم میدونستم. اصلا نمیتونستم تصور کنم به عنوان شوهر کنارم قرار بگیره. اگرم کاری واسش میکردم یا هواشو داشتم، فقط و فقط از سر دلسوزی بود و تموم تلاشمو میکردم کسی از حال و روزم پی به احوال درونم نبره. هرچند دانیال همیشه با شک و تردید نگاه میکرد و الهه مدام میگفت رو اومدی و چاق شدی و چشمات برق میزنه و سیما هم طعنه میزد که نون مفت خونه آقام بدجوری بهت ساخته. اما هیچ کسی نمیدونست که اینا قدرت عشق بود که منو سر پا نگه داشته بود و اینطور رو اومده بودم. عشقی که از فکر کردم به سرانجامش وحشت داشتم. از رو شدن دستم، از فهمیدن زبیده خانم و آقا حجت، از اینکه محمد بفهمه من اون دختری که فکر میکنه نیستم، از اینکه دانیال بفهمه و چه بلایی سرم بیاره. هر بارم در مورد این موضوع با توران حرف میزدم، اما اون میگفت الکی با فکر کردن به آینده حال خودتو خراب نکن، تو لحظه زندگی کن. بعدم هرچی شد شده. منم چون چند سالی ازم بزرگتر بود به حرفاش دل میدادم. هرچند که همه اینا به خاطر عشقی بود که کورم کرده بود. جعبه شیرینی رو برداشتم و راهی شدم. همین که از دور دیدمش لبخندی به پهنای صورتم زدم و به سمتش رفتم. بهش گفته بودم برادرم بهم شک کرده و بهتره دیگه برام هدیه نگیره. تازه دیگه تو پارک محلم نمی رفتیم و تو پارکی دورتر از خونه قرار میذاشتیم. پارکی که چند محله اونورتر بود. اما محمد حرف به گوشش نمی رفت و یادم اون بارم واسم یه انگشتر نقره و یه نگین فیروزه‌ای گرفته بود. با شوق انگشتر رو تو دستم انداختم و جعبه شیرینی رو به سمتش گرفتم که با هیجان گفت واسه منه؟ بدون اینکه از دروغم خجالت بکشم گفتم آره، اینو امروز خودم پختم. با هیجان یکی رو برداشت و خورد. چشماشو بست و هومه کشیده‌ای گفت دست طلا دختر، تو که اینقدر خوب شیرینی درست میکنی چرا تا امروز واسم نمی آوردی؟ میترسیدی نمکگیرت بشم؟ خندیدم و گفتم نه، میترسیدم از خوشمزه بودنش انگشتاتو هم بخوری. تو اون مدت خوب یاد گرفته بودم چطور جواب محمدو بدم. هم از الهه یاد گرفته بودم، هم از حاضر جوابیای محمد. محمد خندید و گفت نصف زیر زمین پوری خانم. منو باش روز اول فکر میکردم خجالتی و کم حرفی. ریز ریز خندیدم و تو دلم گفتم کجای کاری محمد؟ نمیدونه اگه پاش بیفته تو رود دراسی رقیب ندارم. فقط حیف که دروغم لو میرفت اگه زیاد حرف میزدم. کل شیرینیا رو دادم محمد. اصلا واسم مهم نبود که توران عاشق شیرینی کشمشیه. اونقدر محمد واسم مهم بود که هرچی ازم میخواست دریغ نمیکردم. الحقم که محمد حد و حدود خودش رو میدونست. هیچ وقت تلاش نمیکرد از یه حدی بیشتر به هم نزدیک بشه یا حتی لمسم کنه. عین یه دوست کنار همراه میرفتیم و محمد از رویاهاش برای رفتن از ایران میگفت. از رویایی که دوست داشت کنار من به حقیقت بپیونده. منم از علاقه خیالیم به درس و پزشکی میگفتم و همینطورم بود که خودم رو قانع کرده بودم و به خودم میگفتم ما این 2 دوست عادی هستیم. تا زمانیم که این رابطمون از این حد فراتر نره من خائن محسوب نمیشم و کار اشتباهی نکردم. سعد البته توران تو شکل گرفتن اون رابطه خیلی تأثیر داشت. مدام حقو به من میداد و میگفت کار اشتباهی نمی کنی. میگفت بالاخره صبر تو یه روز تموم میشه و باید از عباس جدا بشی و یه زندگی جدید واسه خودت بسازی. همش هم تشویقم میکرد که بیشتر ازشون پول بکن و اون خونه رو از تو چنگشون در بیار. دروغ چرا؟ منم 2-3 بار دیگه رفتم و با آقا حجت گفتم. اما انگار دل میکرد و هر بار به بهونه‌ای دست به سرم میکرد. یه بار میگفت سند خونه مشکل داره. یه بار میگفت دفتردار آشنا مریض شده. منم دیگه حقیقتا روم نمیشد مدام بهش بگم. این چند بارم فقط و فقط به اصرار توران بود.
وگرنه من حتی یه بارم نمیگفتم. هرچند که بابت این نگفتنا توران مدام با هم قهر میکرد و منم اگه پولی دستمو میگرفت که خیلی کم پیش میومد بهش میدادم تا کمتر سرم غر بزنه و دیگه ریالی پول واسه خودم نمونده بود. اون روز بعد از 1 ساعت گشت و گذار با محمد طبق روال همیشه منو نزدیک خونه توران پیاده کرد و قول و قرار بعدی رو ازم گرفت و رفت. در خونه تورانو که زدم توران شاکی و کلافه در رو باز کرد. فهمیدم باز قراره به جونم غر بزنه. وارد اتاقشون شدم و گفتم چی شده باز؟ چرا به هم ریخته ای؟ توران با حرص دگدی به کاسه جلوش زد و گفت تو نمیدونی چه مرگمه؟ نمیدونی یا خودتو زدی به خریت؟ خوبه دیگه. خانم تو قصر شاهی زندگی میکنه، خوب میخوره، خوب میپوشه. یه رفیق پسرم داره که همه جور هواشو داره و عاشقشه. خب معلومه نباید بفهمی درد من چیه. تو چه میدونی من تو این اتاقک نمور چی میکشم؟ وقتایی که تو پشت میز میشینی و بهترین غذا رو میخوری، من نون پنیر سق میزنم. وقتی تو رو تخت گرم و نرمت خوابیدی، من رو زمین خشک خوابیدم. اخ میکردم و گفتم اینا رو چرا به من میگی توران؟ چی کار باید برات میکردم که نکردم؟ هر بار پولی دستم اومد 2 دستی تقدیمت کردم. هر بار چیزی خواستی واسط خریدم تا اونجایی که از دستم برمی اومد. دیگه چی کار باید میکردم؟ فکر کردی من خیلی زندگی خوبی دارم؟ من دارم از فکر رو شدن دستم دیوونه میشم. من یه لحظه هم آرامش ندارم. نمیتونم با محمد ادامه بدم، نه دلشو دارم که ازش دل بکنم. هر بار با فکر کردم به این که تهش چی میشه یا چی به سرم میاد اگه کسی بفهمه، احساس میکنم جونم به لبم میرسه. اش نشست روی گونم. توران اما بی توجه به حال روز من دست به سینه و طلبکار گفت پول لازم دارم پوری. 7000 تومان. مجید یه جایی رو دیده یکی هست پول لازمه. انگار دارن اموالشو مصادره میکنن. یه خونه داره میخواد زودتر بفروشه و از ایران بره. داره زیر قیمت میده. مجید میخواد خونه رو بخره. ولی پول نداریم. 7000 تومان بهم بده دیگه کاریت ندارم. با تعجب گفتم من این همه پولو از کجا بیارم؟ اصلا میدونی 7000 تومان چقدره؟ میدونی چند تا صفر داره؟ حالا دستتون خالیه خونه نخرید. مگه نمیشه؟ اصلا بخواد بخره من چرا باید پولشو بدم؟ فکر کردی تو اون خونه رو گنج نشستم؟ خب برید نهایتا یه خونه بهتر از اینجا کرایه کنید. چه لزومیه که حتما بخرید؟ توران چشماشو ریز کرد و با حرص گفت پس چی که رو گنج نشستی؟ رو گنجی اما انقدر احمقی که استفاده نمی کنی. مادر شوهرت اون همه طلای خورده ریزه داره که اگه برداری روحش هم خبردار نمیشه. تازه هر بار که میخوای از خونه بیای بیرون بهش بگو یه پولی بهت بده خرید داری. وقتی شوهر عقل درست و حسابی نداره چرا از خانواده‌اش خرجی نمیگیری؟ تو کی قرار عاقل شی پوری؟ منی که میدونستم توران اصلا به فکر من نیست و داره فقط سنگ خودشو به سینه میزنه غرغر کنم گفتم نمیتونم دست گدایی جلوشون دراز کنم. هرچی این مدت با بهونه و بی بهونه از عبید خانم گرفتم و 2 دستی تقدیم تو کردم. واسه همینم تو خیال کردی من وظیفه دارم حمایتت کنم. الانم اشتباه کردم اومدم اینجا تا باهات حرف بزنم بلکه کمی دلاشوبم کم شه. اینو گفتم و از جا بلند شدم تا از اتاق بزنم بیرون که توران با صدای گرفته‌ای گفت مجبوری 7000 تومانو بهم بدی پوری. نمیتونی دست رد به سینم بزنی. اون خونه بالای 15000 تومان قیمتشه. مجید بتونه خونه رو بخره و یه مدت وایسه بعد بفروشه خیلی راحت میتونه هم سود کنه هم یه خونه دیگه واسمون بخره و از این وضع فلاکتبار نجاتمون بده. باید کمکم کنی. میفهمی؟ بی خیال گفتم نمیتونم توران. دست از سرم بردار. و اومدم را هم ادامه بدم که توران سری جلو اومد و بازومو گرفت و نگاهی بهم انداخت که از ترس 4 ستون بدنم لرزید و گفت نمیتونی دست رد به سینم بزنی پوری خانم. من اگه اون پولو بهم ندی میدونی که چه چیزایی ازت میدونم. میدونی که میتونم دهن باز کنم و اگه دهن باز کنم چه بلایی سرت میاد. با وحشت نگاش کردم. باورم نمیشد. داشت تهدیدم میکرد. واسه همین مستعسل گفتم چی میگی توران؟ تهدیدم میکنی؟ من رازهای مگوی زندگیمو گفتم و تو میخوای با همون رازها تحت فشارم بذاری؟ دست به سینه شد و با یه نگاه ترسناکتر از قبل گفت اگه لازم باشه آره. وقتی زندگیم تو این وضعیته به هر ریسمونی چنگ میزنم تا خودمو نجات بدم. از رو هر کسی هم رد میشم تا بچم تو شرایط خوبی به دنیا بیاد. ناباورانه گفتم حتی از روی من خواهرتم. چه بدی بهت کردم که مستحق همچین بلاییم؟
توران خیلی خونسرد و بی‌تفاوت در حالی که پوزخندی روی لب داشت گفت بدی نکردی. اما میتونستی هم خوبی کنی ولی نکردی. میتونستی بهشون فشار بیاری تا خونه رو به نامت بزنن و منو از این شرایط نجات بدی. اما نکردی. هر بار اومدی و دیدی من تو چه دخمه‌ای زندگی میکنم، اما عین خیالت نبود. 2 کیلو برنج و نیم کیلو گوشت گرفتی دسته تا رفع تکلیف کنی و وجدانتو راحت کنی. اما نه، نمیشه. کور خوندی. نمیشه تو اوج رفاه باشی و من تو این فلاکت و بدبختی. الانم حرف آخرم و همین اول زدم. من تا یه هفته دیگه اون پولو لازم دارم. به مجید قول دادم. اونم به طرف گفته خونه رو میخواد و به کسی قولشو نده. باید اون پولو کمتر از یه هفته دیگه بهم برسونی. وگرنه با حرص گفتم وگرنه چی؟ اون وقت میرم و همه چیزو به مادر شوهرت میگم که با یه مرد جوون دوستی. میگم که هفته‌ای 3 بار میبینیش. بهش میگم عروس نمونش عاشق شده. شوهرشو میخوابونه و میره پی دلش. کادوهای آقا محمدتم که همه پیش منن. دیگه سند و مدرک معتبرتر از این. اصلا میدونی جرم همچین کاری چیه؟ من از مجید سوال کردم. اگه کسی تو رو با اون پسره ببینه میتونن تو رو محکوم به مجازات سنگ. نه، مطمئنم عاقل‌تر از اونی هستی که بذاری کار به اینجا بکشه. وحشت کل وجودمو گرفت. چنگی به دیوار زدم و با صدای خفه‌ای گفتم نه، زبیده خانوم باور نمی‌کنه. به من اعتماد داره. محال مزخرفات تو رو باور کنه. توران شونه‌ای بالا انداخت و ادامه داد. میتونی امتحان کنی. برو خوب فکر کن پوری. یادت بیار من همون تورانیم که واسه رسیدن به خواسته های خودم نه خواهر میشناسم نه حتی پدر و مادر. تو این زندگی تنها کسی که واسه من مهمه بچه‌ی تو شکممه. برای آسایش اون بچه از رو هر کسی که لازم باشه رد میشم. با حالی خراب رو گرفتم ازش و با قدمای لرزون از خونش بیرون زدم. باور نمی کردم خواهر تنیم همچین بلایی سرم بیاره. باور نمی کردم اینطور ازش بازی خورده باشم. تو تموم این مدت که منو تشویق به ادامه ارتباط با محمد می کرد باسم نقشه چیده بود. من احمقم باورش کرده بودم. توران علنا منو تهدید کرده بود اون شب. آخ که چقدر احمق بودم. چقدر احمق بودم که بهش اعتماد کرده بودم و همه رازهای زندگیمو بهش گفته بودم. چقدر نادون بودم که اونو راهنمای خودم قرار داده بودم. اونم با دوز و کلک و نقشه منو تشویق میکرد به کار اشتباهی که میکردم. نمیگم خودم مقصر نبودم. اما تورانم کم تشویقم نمیکرد و بهم جرأت نمیداد برای ادامه این مسیر نادرست. ننه حق داشت که میگفت راز دلتو حتی واسه سنگ تو کوچه هم نگو. من احمقو بگو که چقدر کمکش کرده بودم. هر بار زبیده خانم پولی بهم میداد یا برای توران خوراکی میخریدم یا پولو میدادم خودش. من چقدر ساده بودم که فکر میکردم تو شهر غریب ما 2 نفر قرار پشت هم باشیم. قرار خواهر باشیم. نمیدونستم توران تموم اون مدت داشت تشویقم میکرد به ادامه رابطه تا به وقتش ازم سوء استفاده کنه. خدایا چطور اینطور ازش رکب خورده بودم. حالم بد بود. توران بد ضربه‌ای بهم زده بود. اشک کل صورتمو گرفته بود و به سمت مسیر نامشخصی میرفتم. ماشینا از کنارم رد میشدن و من حتی سرمو بالا نمی آوردم تا بهشون بگم واسم وایسن. هوا دیگه کاملا داشت تاریک میشد وقتی به خودم اومدم و دیدم توی خیابونی هستم که تا اون روز اصلا گذرم بهش نیافتاده بود. واسه لحظه‌ای هول برم داشت. اونقدر به توران و حرفاشو جور کردن اون پول فکر کرده بودم که سرم درد میکرد. اصلا مگه میشد اون همه پولو جور کرد؟ مگه یه قرون 2 قرون بود؟ خدایا این مصیبت و قرار بود چطور از سر بگذرونم؟ نگاه توران اما بهم میگفت قضیه خیلی جدی‌تر از اون چیزیه که من فکر میکنم. پرسون به سمت خیابون اصلی رفتم و دستمو واسه اولین ماشینی که از روبروم رد میشد بلند کردم و آدرس خونه رو بهش دادم. باید میشستم فکر میکردم. باید یه بار دیگه با توران حرف میزدم. اصلا باید آقا حجت رو تحت فشار میذاشتم تا خونه‌ای که قول داده بود و به نامم بزنن. اینجوری شاید توران از خر شیطون پیاده میشد. وقتی رسیدم به خونه با دیدن ماشین آقا حجت قدمامو تند کردم و به سمت سالن رفتم. 1000 بار حرفامو تو ذهنم مرور کرده بودم تا بتونم تو اولین فرصت اون خونه رو ازشون بگیرم. وارد سالن که شدم اما چشمم با آقا حجتی افتاد که با اخمایی در هم روی مبل نشسته بود و خیره بود به در ورودی. به محض اینکه چش تو چش شدم باهاش آروم سلام دادم. تا منو دید با همون اخمای تو هم رفته و چهره عصبانی
اومد روبرون وایستاد و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.